الرحمن، منتهای مهربانیت، شفقت، علم القرآن، محبتش و خیرخواهیش و دلسوزیشو تعلیل میکنه، توجیه میکنه، تفسیر میکنه با آیه بعدی علم القرآن خلق الانسان. قبل از اینکه انسان را بیافریند اول برای او علم آفرید. علم القرآن خلق الانسان، ترتیب آیه علم براش پیش بینی کرده بود و بسیار جلسه مبارکی است. همه انسان‌های خیرخواه، حالا چونهایی که ماده در اختیارشونه، چونهایی که معنا در اختیارشونه، همه خیرخواهن. این رمز و راز توانمندی یک جامعه است. تعبیر من درباره دنیا اینه: دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن هنرهای زیبا. هنرمندانی که هنرهای زیبا رو به نمایش میگذارن جز شما انسان‌ها کسان دیگر نیستن. خداوند منظورش فرشتگان نیست. دو نفر داریم، یکی الله، نفر دوم بعد از الله انسانه. قطعا فرشتگان نیستن. فرمانده و جانشین فرمانده الله و خلیفه الله. نگفته جبرئیل خلیفه منه، جبرئیل به امر خداست که در خدمت خلیفه باشه، پیام خداوند به خلیفه برساند. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن هنرهای زیبا. قطعا هر انسانی که توان هنرهای زیبا را دارد این کار نکند و به زشتی ها بپردازد، قطعا خداوند روشو برمیگرداند، قطعا جبرئیل روشو برمیگرداند. قطعا طبیعت هنگامی که انسان میپردازد به هنرهای نازیبا، قطعا کل طبیعت که همسو و همگام با خداوند و فرشتگان خداوند هستند همه برمیگردند. تحمل دیدن اون شخص رو ندارند، شخصی که توانایی هنرنمایی زیبا را دارد. به تعبیر دیگر دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن شکر خدا و کاملترین شکر این هست که نعمت را در جهت اهداف خلقت نعمت به کار میگیریم. نعمت هدف ایجاد توانمندی در بندگان خداست. با هر نعمتی انسان توانمند می شود وقتی که تعامل انسان با نعمت ها تعامل بر مبنای صحیح و بر مبنای فلسفه وجودی نعمت باشد. قطعا هم مال انسان رو توانمند می کند. پیامبر صلی الله علیه وسلم می فرماید کان الفقر ان یکون کفرا، نزدیک است که فقر تبدیل به کفر بشود و بزرگترین توان رو از جامعه بگیرد ایمان و باورها و اعتقاداتشون. وقتی انسان از باورها و ارزش‌ها تهی شد قطعا نمیتواند توانایی بیافریند و میگه منشأ ضعف ایمان و تبدیل شدن مؤمن به کافر فقر مادیه. حاج آقا اشاره کردن زیربنای قوی یک فرهنگ زیربنای اقتصادیشه. کاد الفقر ان یکون کفرا. ما فکر میکنیم که اگر معلم و علما و روحانیت و مربیان اینها به انجام وظیفه نکنند جامعه به کفر میکشاند یا به تباهی میرود، بلکه اگر تجار با امکانات بالقوه‌ای که در اختیارشون هست نپردازند به این امر باز هم جامعه به کفر کشانده میشود. اصطلاحی هست که میگویند الحلیب و تحت الصلیب، یک قدم به عقب به خاطر دو قدم به جلو، تفرقه بنداز حکومت کن، سیاست نفس طولانی. 3 تا سیاست جهنمی استعمار داره پیاده میکنه، خصوصا این سیاست یک قدم به عقب به خاطر 2 قدم به جلو. عرب میگوید الحلیب تحت الصلیب، جامعه رو به فقر میکشانن، بعد میان خدمات میدن، بعد میان عقیده رو میگیرن.